يلا سلام خاله. خوبه؟ حالت خوبه؟ خب مهناز خانم میزنه ها؟ مهناز خانم يلا السلام عليكم. سلام خوبی؟ سلام مهناز خانم خوبی؟ ممنون قربونت. حالت خوبه؟ سلام الناز بیا این خدمت شما میوه سیرمه. خواهش میکنم دست دمت. عزیزی. الناز یه بوسی برام؟ آقا دست دمت. بیا بوسی برام. دستم سه برام. چه خبر؟ حالت خوبه؟ سلامتی ممنون قربونت. بچه دوستی که حالش خوبه بهتره؟ بد نیست نگیری؟ قربونت. نه زیاد میگیری به انگار. اینانی؟ بابا بچی داخله ها؟ ها بالا. خب فعلا مزاحم شدم. يلا السلام عليكم. سلام آقای وکیل خوبی؟ سلامتی؟ خسته نباشی. سلامتی. بفرم. خبر؟ قربونه. انگار مشغولی؟ حساب کتاب بکنی؟ بله ما همین حساب کتاب انجام میدیم. خب 13 ریال نمیدیم 1000 رو. بله. سنویسم شو جی بند خدا لنج پامون انده برنامه‌شون اجوری پرداخت کنیم بله. 1000 رو شو سیشی خوش سی بچه شو سی رو وسیله بسونی سی شو آسان برام وقتی کم نیوریم. حالا ما قربونه حالا من احترسم در توانم به تو کمک کنم احترسم. قربونت. حالا وسیله چی لازم دارم نویسم شو. وسیله خدا جمع است شو سونم. درک آقا تو بهش شد وشو زد؟ ببینیم بهرچی اسلام شتابه لیسانسی زارخونه خم و زاره پایینو دونی وسیله مبسونسی شو بنا لبیش خواستم برم موجود نیست چقدر اینو گاهی خوردی برکت نیمه خرابه بیشه چمی؟ من فعلا دارم بخورده بعد وسیله بسونسی بعد خواهر اگر برنسی لازم دارم نیستم شو اینا میتونیم آنسش رو داخل شد نه من یه خورده دارم برای بیاش کسی بگو دارمشم کاسم رفته دو سیپان آقا من پادر من بیار شو نگاری اونو واضح تری گناه داریم ده اینه دارم بش دوی باس جاتون باش سیمون کور گناه داریم سی چی؟ سیمون کور اینجا خدن؟ ها اینجا کمی پاندر بچی؟ نه ده آقا شما نخیره دویدو؟ نه اصلی به اجر داشتی دیم بریم ته دویدو رونسه دست زنی؟ گناه داریم اونو واضح تری همون کشکلو نه خوسته نه شوی خوسته نه روز خوسته پیوندار کرده کنی سلام الناز اومد الناز هسته رو میزنه الناز بسی برو الناز خوبه لباس رانه بسی برو فرمت چه می آقای یو فیلم بردار الناز جرکون بسی جرکون تو دونیست برات بابا برات بابا الناز زایی مبلغ دونی فعلا
هم کامل. اما قرب نداری با برنامه چی؟ دیگه دا کردی که نی نه گاهی نیزی نه چیش نیست این دوستش ایران سردش نیست دبایی میشه آیا شیرین یه پیشنهادی دارم فردا دکتر رو بیاریم یه سر بزنه حالا سی محض اطمینان که بفهمیم که متیسش نیست خب سوزنی دایده بزنیم ماینش کنیم ها بینا داری شاید مثلا روش نبود این گاهی وقتش نبی هرچی گون دای پناه ازای کرده که مرتشی اصلا شوری خوستی الان تو بال هم رو تشاهدی لازم داشته روش نگی بگو هی بگو تمام اضاف شکنم این گاهی وقتش نیست الان در حد تمام کمش کنم آقای پراتن که خود کمش کنم دست لعنه خواهش کنیم. یه خورده احساس سوی داشتی الان آزار خونه خمو حسه ازاره پایین حسه خرج ایال شاید حسه الان فصل زمستون میخوان پان در کنه ترمز نسون رما بالا یا مزی میخوان الان شاید درست آقای پراتن بهت شو بفرمایید الان ما فعلا برای شناسنامه بسیم بریم و ثابت کنی بنده خدا مادر شید هنگینا داری های چه جیته اینه که بچه باشه خیلی ممنون بابت سایی خیلی ممنون آقای وکیل یه پول ناچیزی تیمه هسته یه مبلغی خواستم در توانم به تو کمک کنم حالا اگه قبول کنی نه حالا نیترم شرمنده نیستم به چک کمک کنم چون خودم دانشجوام نه طوری نیسته حالا اینو واجب ترن من اون پول ازای دین دوباره کنیم خواهش کنیم عزیز قربونت خب من شرایط خوبی ندارم مادرم مریضه دیگه نه اینو واجب ترن پول زوری بود عزیز فقط فیلم دارن که نداری فراتن هم بنده خدا خوش دانشجویه مادرش هم پیره خب حالا چه کنیم؟ چیکار کنیم؟ حالا باید بریم تا داخل روستا ها یه سری بزنیم یه شناسنامه باید بسونیم باید بسونیشی باید بسونیم که هم مطمئن اون چی مادرشه و حالا صفحت‌ها چه مثلا سی به همراه دکتر و خواه ادناز مثلا برای مدرسه و صفحت‌ها این شناسنامه لازم داره تا بخواب رای بستن نامسون خیلی طولی چشه بود آیا چه خود دوباره شناسنامه نیرمون نه شناسنامه در شروطی داری خود را روشی داریش بشکنش نه باید خود مادرش رو امضا او رو اصیدونه پایدک تو خواهی خانواده حالا باش صحبتی کنم اومدی رفتی استی بمون حالا باش صحبتی کنم نم تو یعنی خواب هم دست تو درد کنه که بچه ای وسیلی کنی وظیفمون آقای وکیل مرد مهربانیه و همه کمک چی کنه میزو پیتی دارم مثل میزو اون تیو سیری بزن آقای فیلم بردارم بسیم باید از نه با خواهش کنیم این چه حرفی دانشجوی اینا داریم باید ما بریم تا داخل روستا تمام تبا تو دادو نمیدونم وسیلی فقط اصلا در دوره پیلیتی نه رسمی کن نه دارم سش کنی اما مثلا با پیلیتی داریم با بسیار زارا بریم بس من این زرد باش حالا این سری هم شو بزنیم باش دم نمیشه کنی آقای فیلم بردارم نداره به اون آمده الاس سلام چی خیلی؟ مامان یه خیلی النازی سلام خوبه ناز خوبه؟ سلامته خبر؟ علیکم وزیر کی بوینا؟ ایچی کنی که نداشت که بله صدا خاله خوبه؟ ایچی کنی فهمال بشین بشین چه راحت بی نمیری شیشه خوبه بیا ها خوبه دست در نکنی جانی ها خوبه بعد بین جرمی گازن خدا روشی نیستم جرمی آه گاز روشنی کنی آره وقتی اینه بو گاز بعد بیارم دوباره چه ایدو میشه بزنم یه پسر بذاره چه وقتی نیادم سرمی بدونی خبر؟ امیر سلام علیکم بالی سلام علیکم خوبی؟ حالت خوبه؟ تو پدی سب خود کار مجیر چه میدی سلام
تیپیو ایوان نامشو سردشون آه سرده واقعا. امیر این گوشتونه سر بشه امیر پرسر ما نه زیاد سرد نیم فردایش نه اینجا بشین و تا امیر خوردم باش بوزی کنم ها چکته سر بزن سرشون رو زیدی من بخواست یه توی گلانسی نه دست بدن نکنه حالا درست شدیم خرج میکنه نازمی رو آه یه خورده سیله دوش ارده دیم و دوشایی سلام. خطا قایلی چه ارده چطریوتی به توی درست شانسش خواهد کیش کیلو ملیزو سرد تیبو ها سرما خریه ها اذیتی بوی یا اذیتی بوی اخلو کیش کیلو الناز نازمور الناز نازه النازی تو نازه النازی تو نازه جونو تا النازه الناز با حالا کل ماما بیا سرده الناز سلام علیکم گسنته ها گسنته نه تازه شیر خوش دامش ها چی خوش کسی اون سی دوش گسنته گانزو بگی خب باشه این خریب نه ها آخه با این خریب ها شینه رو سینی خریدیم ایشت بلیو ما برنامه تا همون روستا قبلی خطو خیلی رو برنش نشناسه؟ آوردم باشه برام محاسب بود باشه دوام کرشو انجام بی درجه نو میری فعلا که نو رو بهلا باشه بردم این واسطه تا 5 رو بستری لا تمام برام مکن نه نفیس نچه دخشه مکن زومش بازی نه نمیتونم خدا آفرین ده جرمش ما نه بوسه پایلش آفرین نموسه پایلش تا بخوصی کار نداری تمام برام دام باشه ازتش خب تمام برام بیا باشه مواظب شو بوین بتابع حالا هر چی لازم داشتین هی بگوین دست دانه کنه هر چی باید سیت پیشونی میبریم دست دانه کنه دو تا هواشون داشته باید میگه سرشو بزن حالا مواظب بود نه آقا الان مواظب یه هستم وقت تر نگو نه نه یه وقتی زرقال نکن مبارک به دوست داشتی نفهمیده به اون بنا دارنم باش من مواظب شو بود یه چند واسه بشو که تو بسی اندام بشون باش پاک باشه و سیگار بشون تمام برام بزن باش کار نده فعلا سلام به دوست برای باش برای مولا خدا بزرگه ما سیاست چی شا داریم باش صحبت کنم اشتراع زندگیشون معلومه زندگی خوبی نهارن الان با صحبت سعی کنم رازشگاه شناسنامه رو بدم بله انا کاش خوش تینا بود میرشینی نومره بود احتمالی بود با آدم بهتری بود باش صحبت کنم خوش تینا بود
دلش روز زمستون گیر اصلا اینقدر برفی زنه نکن در رفت آمده که سوداشی خسته نبوی سلامت بنده خواهد هم دام دارن تفونه کنی بسیار شوی درس مشق بگی کنن عادتن تحصیلیشو کمه زیدی میاره بودو بگیره؟ تایی دارم چشمه نه؟ چشمه هر بیره هسته دیگه چطور بخیرش چپ آبی رو برداریم برات کسره همین باید ها؟ این چشمه بادل به چیشه نمه تایی رو سرده آب چشمه دیگه چشی شدیم تا لب زاده ماشینی چانی را باش استفاده کنیم
14 تا 5 تا 6 تا روستان این مسیر هست زین سمو باید مثلا بعضیت با جاده قد تنگه مثلا ما بعد بوسیم تا اون ماشین را بره بعضیت جاده خودت بده این جادهش اینقدر خراب بود فکر ماشین بیفته داخل او 100%. چون که معناز واقعا بیماره احتمالا رفته بود به اوش حالا شو میری بیا ماشین ایزا پارک کن جان سلام. آقا چند سوالی پرسید. مثلا برام در راننده خانواده پای هستم. شناسی تقریبا شناسی. بعد سر بزرگش رو زیاد شد دیگه نداری. بزرگش آره خورده مشکل داره خیلی وقت هم نیستش. اسم مردا. کجا یه چیز مردا. بعد خبر عروس چند روزی؟
یکی وقت میرین نامش شده نامش میدونش بعد یه دور چیزی داشتن در حد 2 ساله این چه اتفاقی ازش بس واسه رسم او های نه مثلا وقتش رسم او بودش نه یعنی شما دیرش عبوریش حاجی ما میرن نشستیم یا سلام رمون اون زیاد میگه توشو بعد جناب بشه نه اما فقط نه یعنی یعنی شما خودتون نمی‌چ عبوریش فقط سال داشتید نه ما جوان مطمئن نیستم درست خدا اون او بودش ممنون تی حالا فقط خدمت سلام آقا بخش علی تا بفرم سلام خاله سلام زنده بشی کار داشتیم خوبی حالت خوبه سلامت دیگه بالا بشی ما دوباره ما امضا کردیم شورتیم نومن اکرد خوبی کرد دلوا کوی ما دوباره اون امضا کردیم زلیانمون شناسنامه خواستیم حالا شناسنامه خواستیم نیم باشو صحبت نچه ایدین مولین یعنی الان اومدید حالا اما مثلا شناسنامه رو بینیم ما چی بود؟ یه چی گفت؟ ما به شناسنامه لازم داریم و بند خدا خرمان زندانه و بچه‌ش هم آورده یه بچه کوچیکی هم دارن حداقل خواستیم حداقل بریم تعویض و بچه کوچیکی نخوتونی هیچ برمیش نه؟ شما میشه راه زندگی جوری نیست که بچه کوچیکی راشن مواظبت حالا یه صحبتی با توی کنم در رابطه با این شناسنامه حالا نیگو یه جوری با همون را بیاییم یه جوری با همون یعنی از شناسنامه مثلا بدین ما متوجه بودیمونه نه والا یه پیشنهادی هست به حالا حالا ما مستقیم تقسیمش بریم حالا وش بگو پیشنهاد به ما یه مقدار دیدیم تو اگه شناسنامه بدین حالا ما یه مقدار دیدیم تو نه بذارش رو کار میخوام یعنی تو دیگه چه؟ دردسر نیستی تو نه خیال تو راه بقا دردسر نیستی شناسنامه بدین ما یعنی برمونم کمه حالا شما این قبول کنید بهش ماشون بسن بهش ماشون میکنم حالا شما این نور داریم بشوری کم دارین ها آقای چیه چه؟ مقدار یکم مقدار ایشه پیشترش کن کم دارین نیسته شو بدیم بخواد با همون را بیم یا به ما به بیشتر نمیتیم حالا قبول کنیم نه این قبول کنیم دقیقه بچه اینه دارم نه با بهش ماشون ده هم یه چی نه الا همین قبول کن خدا شناسنامه رو دردشان میکنن حالا ما این خواهم جوز یه زریان نیست یه مسئله ای حالا بود یا برمون به همین داریم نه اینه داشته بود حالا عروس حالا داشته بود بخار نارم شناسنامه نگاه بود حالا نیبو یه جوری با اون را بیایی شناسنامه لیدونه حالا این شناسرش کلی بیشتر به ناخوان رازی شناسنامه لیدونه با شناسنامه نگاه بود انگار نه شناسنامه نیدم دست درده که دیده تمردم میخوام شناسنامه شما؟ من دیده که باید برگردیم
مال خودش نه؟ شناسنامه نه معنازی؟ دیگه. یعنی شناسنامه به چیه چنا؟ بله. شناسنامه امیری یا شناسنامه الناس؟ درسته نه؟ بخواهم دست در نکنه خیلی ممنونه که این جریان بین مای مونسیش فهمیدی شناسنامه دادیم. اگر این شناسنامه مای دادیم بدی یه سوال رو تو دارم خودی جواب درست رو بده. سی الناس اتفاقی بسی دوار راست آوردش. نه ترس ناشته و اصلا ذره دیتی من. نه سیکون زدن برن من مأمورم نخوام شما دردسر درست کنید. شنید. نه او بردش یا یه اتفاقی او برد. زدن مرا راست شسیمی بگو بگو فروت. میگه چه؟ یعنی شما اعلام فروت کنید خانواده چی فروتش؟ کار فروتش هم؟ یعنی زنده الان یه اعلام فروت کنید خانواده ای خدا یعنی همون روزی که گفتین او بردش فروتش ها؟ الان ما این دریان سیش کنی بودش که آتو راحت بود بعد بچه نمید چی فروت پیدی سی چی سی پیلدام خراب شد خراب شد که بله یعنی دیگه شاید خراب دوست شد بود که چه دوز بود چند خراب درست الان میگه زریان بین خموی مونه اصلا من کسی حرفی زنم سی تو درد سر میدو الان مو ایران شناسنامه واقعا ما لازم شده داشتم الان شما اصلا زنه تو مرا اگر تو ما شناسنامه نه با نون درواز به چی برده شد اصلا چیزی هم نمیگم اصلا دروازش پیل دام تو میرم صحبت کنم هم ساید هم پرسه چی آقا چی ده هلا هم یک سم پیش صحبت تو ده باش الان باز هم این سر چیزایی بیشتر که میگم یه شاب بخش ما ولی بعد بریم خدا کنه تو ولی بخش خش الان ده بخش کار نداری خدا حافظ خیلی خدا حافظ خیال تو راحت بود در ثانیه موسیقی خدا حافظ خدا بفرد خدا اپراتور ما شناسنامه نگاه موفق بودیم بسونیم یسا شالو بیم خشونه نه ظاهرا خشونه نه شناسنامه معنازی دامرم قسمت فرزندانش کو ببینم بله الناز و امیر عباس اسمش بله بزیخش درست مال بچه هم درسته؟ سب کنید از آیا چی؟ مطمئن نیچه هستین؟ الناز بله شناسنامه ای بردستجی نه بله شناسنامه الان بخوان این زهلشون رو صادر کن نزدیک 200-300 میلیون باید داشته بون این خانواده هم خود من شناسنامه بچه‌ش امیر عباس اسمش امیر عباس ولی امیر صداش زنه دستش در نکنیم واقعا موفق بین شناسنامه رو بسونیم باورم نی بو خب زودتر بریم داخل روستا شکر ما موفق بودیم شناسنامه رو بسونیم یعنی بنده خوب الان ما مطمئن بودیم که مادر واقعیشه الان مثلا شاید عزیزان هم پیام بدن که آقا شناسنامه میشن شاید زعلی بود یا مثلا یه چی الان کارت میدیش خیچی این شناسنامه علی این شناسنامه اصل از لحاظ همه چیش قانونیه درست شدن این شناسنامه همون زعلیش هرچی بخوایی درستش کنی با این مشخصات حدوداً 3 تا شناسنامه حدوداً 300-400 میلیون پاتی داره ها درست به خانواده نمیده چه مثلا بگم آقا این همه پی داشته بود بتونید که حاله کنه اصلا ما نتیجه ایجا نمیشه
یعنی الان واقعا مادرش ها؟ داده ما طرف خیالمون راحت بود. الان راحتیم و بقیه کارمون برسیم انشالله بتونیم این که من شوخی نمیزم اما کیفمون واسن الان ما دیگه سرما خود جای ناره چه برام کیفمون واسن زهر شد ما ده تمام و هرچی داشتم بودش زینه هم بعد خواهی قن نیازمندی و اون مقدار که زیمیش همه چون لودا ولی توجه چیزی که با بچنه او بو بعد زیاد اصرارشون با بچنه کرم فرود حالا من این پرونده رو خواهم پیگیری کنم الان مثلا جرم آدم رو بوی خیلی و حتما با مأمور هماهنگی کنم آدرسشون رو خدوریم بله که با قاضی نظر داشته بونیش بعضی کشته دیرین به خاطر این جرم دستگیرش ولی خانم خوش باش معلوم این زینه بنده خواهد دخالت نهاشته بود زیاد مجبور به سکوت کنه یا همون پسرش حتما معرفی کنم واسه واقعش رو برش این افراد سیکی جامعه خیلی خطرناک شد آدم رو بوی توش خیلی الان بعدها داخل دادگاه دوباره پیگیری کنم او خانواده‌ای که بچنه به خرینده هم شناسایی شد کنم که اونه هم چری جرم ثابت که نکنن زنن با خدا شد خیالمون راحت بود چیه مادر واقعش نشون بیننده عزیز بین خونه هایی که درست شده خود خطرناک نیستن آره لب کوه پرتگاه بسیار رو بطاب رنگه زودگاه رفت واقعا شناسنامه بیاوردیم الا نبریم خوشحالی بود خیلی خوشحالی بود من به خیالم راحت بود ولی سی بعدش آقای پراتور نظر توسی نیم قبولی کنم واسه زندگی کنیم نه دابره بپرسیم نه چی نه ما دیگه هیچ مانعی نیست که مثلا فعلا باید واسه هوا سرده
ای زمستونی خواه کوبره بنده خودم شرایط مالیش خوب نیست تمامی هم که کار بکنه نار توش بچه شیرخوار داره بهتر الناز رو امیر زفرون اصلا مشکلی حرفه تو مقابل کارجلی رسیدیم خونه اپراتورشون رو کنه شناسنامه هم بکنم میدونی نه؟ بله امینا بدون دشت کنه شما پیاده رو تا بودم یالا یالا سلام علیکم سلام خوبی؟ سلام حال تو خوبه؟ ممنون بفرمایید. دائم نشستی نه؟ خوبه نام تو خوبه؟ آه خبر خوش داری بفرمایید. خبر خوبی ما تو داریم خوش خبر باش. یه شناسنامه دیگه مایسی بود بله چیکار دارم؟ یه جوری باش صحبت چین دل دین میشو دهانه درسته؟ یکی داره حالا یه جوری باش صحبت چین خود یه مطلب دل دین میشه این کرخشون انداخت ها؟ دست دهنه که موقع ممنون شد. همین الناز میتونه درسته؟ الناز الاز الاز خانم الاز بیا شکلات بیا عمو بیا بیا شکلات سیراز اسم زحمت دست دهنه که بوسی برام؟ بوسی برام؟ میدی انداخت شد؟ بیا با چه میسرانست باد کنک بادش کن مادر فهمگو نیتونم بالا چیز راست کنم بکن بیرم میره خون درست میتونم در میشه همین الان در الناز شویدی تر تخشو دست دهنه کنه سیده بابیدی بیا علی بیس هم باش چند باش اصلا الان داد چند باشه 2 ماه و 20 روزه 2 ماه بچه هلا کی داد؟ من نداشتم چی داد؟ چی دارم؟ آمون؟ بگو دست دهنه کنه بگو آمون دست دهنه کنه بگو آمو کرونه من نداشتم آمو بگو آمو کرونه آمون کرونه آمون کرونه این از آمون شناسنامه رو بردار دست دهنه کنه چی داد آقا علی؟ این زن آموز این مادر خوش شما داد بچه رو بینن میرش نه کسی رو ندید پس تو چی داد؟ من شناسنامه رو برات سرچ کن یه خورده که دامش این که ها یشین امیره یه شاین الانزه یه شمه خمه اگر تو داشت تو این باید صحبت شد خورده که دامش بیدی مجبور شد تو قبول که اصلا تعرضه کن تو یه قبول چیز دیگه باید صحبت شدم یا امیر که النازه که النازه برادر شوه دوزیری با فروتش بود واقعا؟ ها که بعد خلاص این رو امیر النازه فروتن بید یعنی حقیقت بود؟ حقیقت سینی رو برمیشه الان بعد پرونده اینا رسیدگی کنم برم شکایت کنم همین یک کشه ها؟
چه کار آدم رو رویش خوشگل کنه. اون خانواده هم که اجازه فروخت نمیشه بعد پیدا شد. اونم بعد دستشی کنم بود تو زندان اونم واقعا جرم سنگینی. ولی به نظرم خب انا در سر بهتره. نه بعد پیداش مثل تو کنم. پس اون اتفاق رسید بیفته اونا آدمجا خوبی نیستن. دیشه های آدمجا زرد و قوطی در فهم بود دیگه بذارم خاطر برای وقتی دیگه تعمدی موقعیت رو در تو اقا فیلم ندارم باش خواهش کنم الی شناسه وی لازم بیا 56 شش رو حالا شما تو تو خدا تانه دید مورد دیگه بذارم شد تا این کارت میگی کسی واسه نه خواهش یا شناسه مال الی نداره لازم مال امیری مثلا تو اسمش امیر عباس ها ایشا بگیم ها امیر از عباس بوش میگه کاشی چیدم نه در بیت بازو من میذارم شناسه ایلی نداره درسته؟ الاس خانم تا مردم شو میده خب بفرمایید دست داره شکر خانم بشین آسمان میکنه اصلا شو دست داری رحمتونی باشه بیبی فراموشی تو چای چی درست کنم Piccolo,